اسمک خوش اومدید. فصل پاییز فصل انارهای خوش رنگه. شما میتونید توی خونه رب انار خوش رنگ و خوش‌طعم و البته ارگانیک تهیه کنید و ازش لذت ببرید. برای درست کردن اول انارها رو دونه کنید. مراقب باشید که غلاف سفید رنگ انار با دونه ها مخلوط نشه. البته اگر در حجم بالا رب گیری میکنید و تهیه دانه انار خالص مشکل هست، اگر کمی از غلاف‌های سفید با دانه ها مخلوط شد ایرادی نداره. این نکته رو هم فراموش نکنید که اضافه کردن نمک به رب انار مانع از کپک زدن و خراب شدن رب میشه. خب حالا با کمک گوشت‌کوب برقی آب انار رو بگیرید. در صورتی که انار آبدار باشه به ازای هر 8 کیلوگرم انار 1 کیلوگرم رب انار حاصل میشه. بعد از صافی مناسب رد کنید تا دونه های انار جدا بشه. سلام دوستان. دونه های انار رو با دست فشار بدید تا آب اضافه اون گرفته بشه. صاف کردن آب انار رو دوباره دیگه با صافی ریزتر تکرار کنید تا مواد اضافی باقی نمونده باشه. میتونید به دونه های انار یا همون تفاله ها مقداری آب اضافه کنید و جدا بجوشونید که هم به عنوان شربت انار یا رب درجه 2 ازش استفاده کنید. آب انار خالص رو هم روی شعله بذارید تا غلیظ بشه. مرتب کف روی اون رو جدا کنید تا رب شفاف تری داشته باشید. بایستی هر چند لحظه هم بزنید تا رب شما ته نگیره، چون در این مرحله آب سریعاً تبخیر میشه. در اواخر غلیظ شدن رب نمک رو اضافه کنید، چون مانع کپک زدگی و خراب شدن رب میشه. اجازه بدید رب شما به غلظت مناسبی برسه. برای این کار میتونید کمی از اون رو داخل ظرفی بریزید و اجازه بدید که سرد بشه. در صورتی که با تکان دادن به سختی حرکت کنه به این معنیه که غلظت رب انارمون مناسبه. دقت داشته باشید رب انار مانند رب گوجه فرنگی زمان زیادی برای جوشیدن و غلیظ شدن نمیبره. بنابراین باید مراقب باشید تا رب ته نگیره، وگرنه هم رنگ و هم طعم ربمون خراب میشه. تفاله های باقی مونده رو هم با مقداری آب جوشوندیم و شربت انار درست کردیم. رب انار رو داخل ظروف شیشه‌ای ریخته و در یخچال نگهداری کنید. برای هر بار مصرف از قاشق خشک و تمیز استفاده کنید و بعد از هر بار مصرف درب شیشه یا ظرف رو محکم ببندید تا رب کپک نزنه. نوش جان. برای حمایت از ما لایک و کامنت رو فراموش نکنید.